بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده های عزیز سلام، بانده نباشین و خسته نباشین، به ویدیو امشب ما خوش آمدین. باش که پیاده رو تیر شود. به ویدیو امشب ما شما را خوش آمدید میگم. آرزو دارم که خوب باشین. هرچند امروز از صبح نخواستیم چی که هیچ میوصلش نبود که ما یک برنامه، گزارش و یا یک ویدیو ثبت بکنیم و امشب به دست نشر بسپاریم، مگر به خاطر از اینکه یک عده کسانی که علاقمند هستند و میگن ما که از کار میاییم سر میزنیم به چینل شما و میبینیم که برای امشب شما چه تهیه کردین و چرا به نشر میسپارین تا ما بیننده باشیم. به خاطر از اینکه امو قسمت تقسیم اوقات شما خالی نمانه، امی چند دقیقه پیشتر یک رستوران بود، نان خوردیم، ما و اکه اسد جلالی با هم آمدیم به طرف یکی از پارک ها. اینی پارک به نام پارک چی یاد میکنه؟ یخشم وادیسه میگن. من شاید درست تلفظ کرده نتونم، اما کمره را وقت تسلیم شدم از اونا، باز خودشون براتون تلفظ بکنه و بگویه که نام از این پارک چی است. و بیشتر میگن که در اینجا وطنداران ما و شما زیاد زندگی میکنن و وطنداران ما که خسته میشن حتما سر میزنن به این پارک. مثلا در این بلاک هایی که شما میبینین در این دور بر، میگن که وطنداران ما و شما زیاد هستن، نام خدا زیاد هستن، بدون شک که مسافرت و غربت مصیبت است، دقیقت است، رنج است، هیچ چاره دیگه نمیتونن پیدا بکنن. یک تعداد کسا فقط میاین سر میزنن به ای پارک و یا میرن کنار آب، به ساحل میرن، اونجا با آب قصه میکنن، با آب درد دل میکنن، و یا اینجا میاین با سبززار و گل و گیا و درخت و سبزه اینا درد دل میکنن و قصه میکنن. ما هم به خاطر از اینکه از او کاروان یا از او قافله پس نمانم، امشب آمدیم که هم داخل از این پارک کم چکر بزنیم و قدم بزنیم و در کنار از او اینمی ویدیوی چکر را با شما یک جا شریک می سادیم. نگفته نمونه که خارجی ها بیشتر از هر کشور دیگه از طرف شام و صبح اینجا زیاد قدم می زنن. چون من یکی دو دفعه دیگه هم آمده بودم، از طرف صبح آمده بودم، زن و مرد میاین قدم می زنن و کسی هم نیست که برای اینا خطرساز باشه و یا احساس خطر بکنن، مگر ما هرچند حال وضعیت ها خوب شده، در داخل پارک ها مردان میتونست که بگرده. حالا میگن که یک مقدار ما هم که دیدیم یک مقدار وضعیت امنیتی خوبه، شب رو شما میتونین که بگردیم. و نگفته نمونه از طرف شام ها چی شروع میشه؟ از طرف شام ها کارگرای قسم مانند اینی کارگر که شما میبینین میان اینا به کار شروع میکنن، یعنی از طرف شام میان تا صبح یا تا نیمه های شب اینا کار میکنن، پارک پاک میکنن. فردا هر کسی که بر ورزش کردن می با یک پارک مقبول، زیبا و پاک مقابل میشنن و روبرو میشن. ایوایی که من نمیفهم، آل یک مدت شده که من آمده این طرف، یعنی یک و نیم ما شد فکر میکنم ما از افغانستان برامدیم، آل ما متوجه نیست، آل خبر ندارم، اما تا او وقتی هم که ما بودم شما میدیدن در روز روشن میامد شهرداری پاک میکرد، چقدر به مردم مزاحمت میکرد، موترشان استاد میشد، ازدحام ترافیک به وجود میآورد و یا بوی و تعفنی که از او زبالدانی ها برمیخواست، این تمامش یک نوع مزاحمت. خب من فکر میکنم که یک کمی باز زیاد آشوی روی کردم یا مقدمه من طولانی تر بود، به او دلیل از شما پوزش میخوایم بیاین که کمی بیشتر قدم بزنیم. هر چند شب است شاید خوبتر نتانین دیده شما این پارک، مگر بسیار یک پارک بزرگ است. با من یک جا شوید تا قدم بزنیم.
هستین شما با ما؟ ما خوب با شما هستیم. شب از هر کس میبینین با لیلای خدا آمده و قدم میزنن و ورزش میکنن. خب اسد جلالی با ما هستن، میگه شماره مرا ماندی. با وجود که تمام معلوماتم در برنامه که ثبت کردیم در انتالیا در مورد اقامه و غیره تمام معلومات دادین، مگر هم بازم مردم به من زنگ میزنن در امو مورد از من سوال میکنن. همونطور است؟ سلام علیکم دوستو، خدا کنه که جور و سیاد سلامت باشین. بله ها، سوالات زیاد دارن، مثال پرسان بکنن که چه رقم هست چه رقم نیست. برشان گفتیم که در برنامه هسته. بله دیگه دواره خونه قسطی بسیار زیاد چی میکنن؟ سوال میکنن. بله بسیار ویزا چی میکنن که خونه قسطی بگیریم ویزا میشه نمیشه؟ دوستا را برشان گفته بودیم قبلان هم که در افغانستان ویزای سیاحتی بند است، نمیتوه کسی. بله و باره زیاد سوال دارن و زیاد مردم سوالشون هم همی است. چند دفعه که ما امرویشان بودیم و مردم معلومات هیره میخواین، میگن فامیل ما در افغانستان است، ما میخواییم یک خانه بخرم 60,000 70,000 باز فامیل ما بخواییم از افغانستان. بله میخواییم که 60-70,000 خانه بخرن و 12 نفر بگیرن بیارن. آفرین دوستا، اوتا یک چیز نیسته، اوتا یک قانون هم نیسته ترکیه، بخاطر که اول 250,000 دلار بود، باز دوستای ما میفهمن حالا 400,000 دلار شده ایست. اوتا یک قانون نیسته، سالای اول بود، سالای 2014 و 15 یک قانون ها بود، کسی خانه میخرید برش ویزا میداد. بله خدای یار جان، افغانای ما هر کس یک خانه را در 4 نفر سودا کرد و ویزا گرفت، بالاخره هم خبر شد کنسولگری یا دولتش این چیزا را بند کرد. کسی که یک لگام بخره یک نیم لگام بخره ده لگام که بخره برش نمیتن ویزا، فقط شرط شون اموز که سرمایه گذاری بکنه بر تابعیت میتن و ویزا نمیتن. تابعیت چه میتن برای چقدر سرمایه گذاری کنه مردم؟ 400,000 دلار باید سرمایه گذاری بکنی. خدا یک خانم هم برای شوهرش زیر 18 یک تا داره 20 تا داره برشون میتوارش. اینه دیگه، شما متوجه باشین دوستا که بعضی کسا اگر فکر میکنه که من 60,000 70,000 تا 100,000 من یک خانه بخرم، باز ویزه از اینجا بگیرم بر فامیلم روان کنم افغانستان یا پاکستان یا ایران که فامیلم توسط او ویزا بیایه، یعنی خانه 70,000 80,000 100,000 من بهانه شوه تا ویزه بتن برای فامیلم، اوتر یک چیز امکان نداره. اما اگر 4,000,000 دلار ما پیشتر دلاری است، البته افغانی من نگفته باشم در فای قبلم، اگر گفته این مرا ببخشین، اینجا معامله معامله دلاری است. لیره است خو مردم حسابش نمیفهم از خاطر دلارش هم قبول میشه، دلار یک ذره خرد میشه به او خاطر حساب میکنن. اگر 4,000,000 دلار کسی سرمایه گذاری کنه برش تابعیت ترکی میده. بله با خودش و خانومش و زیر 18 اولادش باشه، هرچی اولاد داشته باشه برش میده. یعنی از 18 بالا اگر یک اولادشان باشه بر از اونا نمیشه. 18 از 18 یک موم اگر بالا باشه نمیده برش. بله بسیار خوب، داخل از این پارک هسته یک نمای خیلی مقبول و جذاب است، شما ببینید چقدر واقعا عالی است. به هر پارک که میریم او پارک یک زیبایی خاص خود داره. بله بله بدون شک، یه شهرداریش بسیار زیاد فعال است، بسیار زیاد زحمت زیاد میکشن، میبینید که چقدر منظم است همه چیزش، به خزان دوار هر فصلش که برین پاک منظم و متصفا است، درخت ها لایس همه چیزش بسیار زیاد
برابر است. حتی بخش ورزش هم داره. بله بله، اینجا فوتسال، فوتبال. شما می‌بینید؟ اینجا ورزش هم هست. دوستا در این شوی در جایی که ورزش میشه یکی از وطندارا را یافتیم. کاکا آمده بر ورزش، میگه این ورزش چی پیری از گفتین؟ دوای پیری است. بازم سلام، خوب هستین انشاءالله؟ خیریت؟ جان جرس، خوب هستین؟ به خدا یک همزبان تا که پیدا میکنی در این شرایط؟ بسا یک نعمت است. نعمت بزرگ است واقعا. مثلا من با تمام هموطنا و برادرا که در هر جای افغانستان هستن سلام میرسانیم. بسیار خوب، سلامات خدا. نام شما چی است کاکا؟ نام حاجی کبیر. حاجی صاحب، حاجی صاحب شما چقدر وقت میشه اومدین؟ ما دو هفته میشه که اومدیم. خب تازه نفس هستین. بله بله بله. از کابل اومدین یا از ولایات؟ از کابل، از ولایت کابل اومدیم. کدام منطقه بودین؟ همسایه ما نبوده باشین؟ ولی دیگه در منطقه امیخ کوتل خیرخانه و اصلاح سی سرک گلستان، سرک کاری طرف های عدی مزار. عدی مزار بسیار خوب، بسیار مزار بسیار. بله پس میرین یا هستین یک مدت؟ بله هستیم دیگه فعلا. خب اصلاح نظر به شرایط، نظر به وقت باز تصمیم میگیریم. باز تصمیم میگیریم. بله باز نظر به شرایط دیگه. خب به چکک نواسیتان است؟ بله نواسی ماست، یا یک سال پیش آمده بودن. خب بسیار خوب، نام خودت چی است؟ این نامی سلیمان. سلیمان؟ آفرین. پشتیر بسیار دق شده بودم از این خاطر. پشت سلیمان دق شده بودین؟ بابی رتا در دانسان بود، در اونجا بود. در کجا بود؟ در دانسان. او چی است؟ فکر میکنم از فارسی که ترکی خوب گپ میزنن. یا خب اصلا دادم این طفلا زود یاد میگرن. بله بله، ما هرچی میکنیم یاد نمیگیریم. از این اترسی واقعا نواسه خوشکر زیاد دارم، یکان 20 تا نواسه دارم. نام خدا، نام شکر. دیگه نواسه بسلا در شمالی هم است، یک بچه های ما یک تعدادش در شمالی است دیگه. مثلا بازی کرد، من بسیار رفیق بود، بسیار دیگه دائم یک جای میگشتیم، یک جای میشتیم و می خاطر دیگه بسیار پشتی دق شده بودم. باز میگفتن که باید دیگه پیش نواسه بریم اونا رو ببینیم از نزدیک. دیگه فعلا بسیار خوشحال هستم که با مو مرام خود و مقصد خود و هدفی که داشتم رسیدم. نواسا میگه بسیار دوست داشتنی میباشد. نواسا تر است که یک مطل از مغز بادام است. میگم بچه بادام است. این مغز بادام، مغز بادام کل گب در اون مغز شما است. کل گب در این مغزش است دیگه. باش که امروش یک ذره گب بزنم. خب آل امروش یک گب زدی؟ گب زنم امروش. بگو چی وقت آمدی، چی وقت نامدی، وقت داره مده بود گب های شما. سمیز زمان گلدین ترکیه ده؟ اون بیمار گرده فارسی کتی بگو. بسیاری دادن گلو شکده من؟ زیاد بلند نیست چی ده. ترکی زیاد نمیفهمه؟ ترکی ده. چقدر وقت میشه آمده؟ سه سال هم دوجه بودم. آفرین. حالا مکتب میخونی؟ مکتب میخونم. میکم صنف چند هستی؟ زفته دوستی. دوست. آفرین. حالا برای فوتبال آمده بودین؟ اینجا آمده بودیم که اونا بدن با ما فوتبال میکنیم. برای بابی خود بسلا فوتبال کنه. کم به این ورزش میشه، هم برای ما ورزش میشه. خب بسیار خوب، عالی. بچه ها دیگه بند انداختن؟ دیگه یا فیلن خیر از این بازی های دیگه استفاده میکنیم. خب وسایل خواه هست اینا؟ وسایل هست، بسیار خوب هست برای ورزش، بسیار فایدمند است. واقعا بسیار خوشحال شدیم که شما رو دیدیم. تشکر کاکا، ما هم خوشحال شدیم شما رو دیدیم. از طریق بسلا برنامه تان بسیار خوشحال شدیم که صدای ما رو برای هموطنهای ما میرسانی. خدا کنه که بسلا آرام باشن، ناسوده باشن، خوشحال باشن.
و خدا را میکنه وطن ما شما را که کل ما پس یک جای شیم. بخیر. وطن وطن است، هر چی که باشه بازم وطن وطن است واقعا. من خب بارها میگم که وطن وطن است، اما یگان نفر قبول نمیکنه. نه خب میگه هر جای آرام بودی اونمو وطنت هست. نه خطر است که باز وطن جاییست که تولد شدی، جاییست که تمام هم وطنهایت هست، میشناسیش، میبینیش، به اصطلاح کتش بلد هستی، زبان شدگه شنانات شدگه شد هر چیزش به اصطلاح بلد هستی و بسیار فایده داره و بسیار به اصطلاح ارزش داره و بسیار از هم نگاه خوب است. بله دیگه خدا آرامی کنه، خدا بخیر به اصطلاح وطن ما شما را از هم نگاه آرام شد و آسوده شد و به اصطلاح آباد شد که کل هم وطنهای ما در هر جای کس به اصطلاح دوباره پس بیان به اصطلاح با هم زندگی کنیم و خوش و خوشحال. تشکر کاکا، قربان خدا کمت نکنه همچنان، پناهتون به خدا. بازم سلام ما را به تمام هم وطنها میرسانی بسار. سلامت باشین، با ما را خدا. خداحافظ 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 خداحافظ.